درود، وقتتون بخیر باشه. امیدوارم که هر جا هستید حال دلتون خوب باشه. من علی هستم، خوشحالیم که با یه برنامه دیگه از رختکن مهمون خونه هاتونیم. امروز دو اسطوره تمام نشدنی، دو شخصی که واقعا تو فوتبال این مملکت و دیگر مملکت ها نقش بسیار مهمی رو داشتن تا به الان دعوت کردیم. خب به رسم همیشه پولس عزیز رو داریم. بله، قاب سنگینی بود. سلام عزیز. من فکر کردم فقط با دست کنم. نه راحت. اصلا چقدر امروز خوشتیپ شدی پولس شد. یعنی همیشه هستی ولی امروز اصلا یه جور دیگه میدرخشی. سبز خیلی من فکر کنم چشات قشنگ می‌بینی. بخاطر اینکه دو تا عینک. آره دو تا عینک داستان داره. حالا میگم. حالا داستان. بعد و شخص دیگه‌ای که مهمون برنامه ما هستن، بهناز عزیز. سلام علی جان، سلام برادر پولو، سلام می‌کنم به همه عزیزان که دارن ما رو می‌بینن. عزیز، منو برای چی دعوت کردی اینجا؟ واقعا اینو میخوام ازت بپرسم. نه اتفاقا من باهاتون صحبت میکردم، خیلی فوتبالی شما. آره خیلی امروز که ست فوتبالی هم زدید. فکر می‌کنم تنها کسی که الان غیر فوتبالی تو ست منم. دقیقاً من داشتم به این فکر میکردم. چرا؟ صداقتتون خیلی خوب بوده از همین اول برنامه. خب من می‌خواستم بپرسم، من اگه باهاتون شوخی می‌کنم ناراحت نمی‌شم، شما هم من باید بپرسید. اصلا به هر حال باید یه نفر باشه بله. که مثلا اطلاعات فوتبالیش پایین باشه. آره همه که نباید. الان اون یه نفر منم. دقیقاً. مرسی، ممنون. خب خودت پس شروع کردی پولس که ببریم جلو برنامه رو. خب بذار اول یکم من با بهناز جان افتاد. این چیه؟ این منم. افتاد من بودم در واقع. بذار اینجوری الان درست شد. آره. خیلی بامزه. یکم بچه‌ها میتونن یه ذره بیارن پایین معلوم شه. ولی بریم سراغ برنامه. اینکه بهناز جان فوتبالی هستی؟ بودم واقعا. خب میدونید دیگه سالها گذشته من فوتبالی بودم. واقعا می نشستم نگاه می کردم. طرفدار تیم فرانسه بودم. نه بابا جدی؟ برای چه سالی؟ سالهای 1988. نگم دیگه، سنم اومد بیرون دیگه. من به دنیا میشل پلاتینی بود، زیدان بود. واقعا اینا ببخشید قطع میکنم، میشناسی دیگه. اصلا زیدانو که من فکر نکنم بازیکن بود. زین الدین زیدان. بابا زیدان الجزایری بود. جان؟ آره. زیدان یکی بود میرقصید. نه. زیدان با اون ابهت قیافه کله رفت تو سر سینه ماترازی. حتما بعدش اومده بازی کرده. احتمالاً. خیلی خوب. قد اون نمی. شکیلا بود که داشت میرقصید. نه بزرگان، من یه خواهشی دارم، بذارید من برنامه رو کنترل کنم ممایزی نشیم. خب بعد داشتید میگفتید از زیدان و پلاتینی و 88. بله. بعد طرفدار تیم تاج بودم. اوه بله. بعد شد استقلال. بله. آبیته. ولی پرسپولیسیا هم دوست دارید دیگه؟ ما همه رو دوست داریم. بله. پرسپولیسیا هم دوست داریم. تیم ملی هم دوست داریم. تیم ملی الان هم باهاش حال میکنید یا نه اصلا نگاه نمی‌کنم. واقعا؟ آره. خب خوبه. آره. نه خوبه این که حالا من قبل اینکه بخوام سوال فوتبالی بپرسم، شما فقط فوتبال هم نیست بهناز جان، یه معجونی صبح درست می‌کنی. چیه این داستانش، این معجون صبح؟ مثلا استاد معجون درست کردنه. اونو می‌خوریم که سرما نخوریم تونتون. چیه؟ با چی درست؟ یادم رفت زنجفیل و نعنا بود و آب لیمو اینا رو بعد از هر روز لیمو و پرتقال و سیب سبز. فقط سبز بله. بعد زردچوبه گیاهی. خب بذار میخوای اینو یه بار دیگه اینو بعداً من درست می‌کنم. شما به دوربین خودت نگاه کن. بگو خانومای تو خونه امروز میخوام دستور ساخت معجون. واقعا دستورشو بدم. آره دیگه بابا مفیده، چون الان اگه بچه‌ها یه دور من نشون این ور من جوشای صورتو ببینید بعد خوردن همین معجونی بود که درست کردش برای من. جدی میگی؟ باور کن کمپوت جوش میشی، یعنی میخوری در کنار اینکه نمیذاره سرما بخوری. مرسی. خب احتمالاً داره باعث چی؟ جوش زدی. آره دیگه. من فکر کردم جوشات رفت. یعنی نه جوش زدم. نه باعث من فکرم داره تعریف میکنه. آره منم اول نه خب ببین هر محصولی یه فوایدی داره. شرموز هم زیاد خورد دیگه، از اون خبر ندارم. 2 روز ما که شرموز ندیدیم. اوکی بگذریم. نه بله اینو باید بگذریم. آره اینو چون میخوام بعدا در بیاریم تیکشو، یه نگاه به دوربین بکن، طرز تهیه‌شو بگو، ما آهنگ میذاریم سیاه‌سفیدت میکنیم. خب خانمای عزیز، امیدوارم که قلم و کاغذ آورده باشین. ما زنجفیل داریم، بعد زردچوبه گیاهی داریم. تمام اینا رو خورد میکنیم. نه اولش با جوش شیرین و سرکه میشوریم، خورد میکنیم، میریزیم توی مخلوط کن. آبی بگیری نه ها، مخلوط کن. 1 لیترم آب میریزیم، اونو میکس میکنیم. بعد از یه تنظیف یه پارچه تمیز رد میکنیم، میریزیم توی قالبای یخ
میذاریم تو فریزر، فرداش در میاریم میریزیم تو کیسه فریزر، هر روز یه دونه خودم یه دونه آقا میخوریم که سرما نخوری. پولس جان برای سرماخوردگی ضد درست میکنی دیگه پس شما تو خونه؟ خیلی سخت بود، یعنی همین که بیای اینو با اون قاطی سیستم ایمنی بدنم قوی. اهمیت باید بدید به سلامتیتون. بله. مرسی بهناز جون، من ممنونم از شما. عزیزی. بعد جام جهانی دیگه، حال و هوای الان مسابقه و بازی‌ها کار کردن اینا کیا دقیقاً کیا همچی میگه اینا انگار که همه رو دیده. بدتر از بهناز داره دیست میکنه، بدتر از من. اوکی ببین خب هایتی و ترکیه، تونس، اردن حذف شدن. شاید حالا بین اینا هم بودن توی چیز المپیک جام جهانی بودن. آره بودن ولی ترکیه خب میدونیم آخرین بار 2002 اومده بودن، بعد این همه سال 60 تا خورده شوت زده بودن توی این دوتا بازی، یه گل نتونستن بزن. انگار یه جوری که تلس شده بودن. البته من میدونم شما به تلس و اینا که ما هیچ کدوم اعتقاد نداریم، مخالف سرسختش هستیم. ولی بازی‌ها رو دیدید تا اینجا بهناز جان شما؟ من نخیر. من فقط هیچی. فقط دیشب شنیدم که مثل این که مسی 2 تا گل زده. همین الان اطلاعات فوتبالی جام جهانی از پولس بالاتره. یعنی در همین حد. بابا منم میدونم، من دیشب دیدم. دیشب دیدین شما؟ آره با کله. خب اگه دیده بودید بازی که ظهر بود. خب یعنی ظهر ما بود، اصلا شب نبود بازی. ولی چی شد پولس؟ یه تحلیل به اون بگو. خب ببین مسی خیلی خوب بازی کرد، تاییدش میکنی؟ واقعا تاییدش میکنم و تیمشو کشون بالا. یا الان فکر کنم امتیازاشون 6 یا 7 تیمشون کشون. اینا رو میتونه و دمش گرم واقعا. با اینکه 2 تا بازی 5 تا هم گل زد. آره با اینکه 38 سالش هست ما انتظار بیشتر از این نباید ازش داشته باشیم، ولی همچنان میدرخشه و امیدوارم که در سال 2030 هم بتونه در نه دیگه پولو جان مگه اینکه مسی بره برنامه ما این قسمتی که بهناز جون توضیح داد اون معجون رو بخوره تا خب الان تا 41 سالگی هم من دیدم دارن بازی میکنن. آره ولی خب رونالدو امروز بازی دارن الان تقریبا 2 ساعت دیگه با ازبکستان. خاطر اینکه اسمشون برندی دارن میارن توی فوتبال. من فکر وگرنه که اصلا 41 سالگی سن فوتبال نیست که. شما چرا مگه 41 سالگی چیه؟ اول 40 میتونه نه برای فوتبال بحث 90 دقیقه دویدن. ولی رونالدو همچنان زهردار هستش، خطرناکه و گفتم 2 ساعت دیگه بازیشون تیم ملی پرتغال با ازبکستان. خیلی طرفدارینا جان شما خیلی طرفدارین دیگه، نگاه میکنید 2 ساعت دیگه. خیلی آره نه البته گوشی جلوم میبینم اینا رو، ولی خب آره یه نگاهی میکنیم. حالا از بحث میخواستم ترکیه داشتیم صحبت میکردیم، تیم تفلک ترکیه که تیم تفلک آره شما ترکیه هم مسلط هستی بهناز جان؟ بله هم استانبولی نه نمیخوام بگم استانبولی هم بله. بعد ترکی من آذربایجانی ام. به هم ترکه یا شاسین آذربایجان. یا شاسین آذربایجان. شما که فقط رضایه ارومیه و رضایه سابق. به شما چطور پولشون زبون خواستید؟ من اسپانیایی با لهجه مشهدیه که بهمون یه نشون دادی. زبون محلی هم بلد هستم ولی خب کم صحبت میکنم. چیه؟ زرگری؟ نه همون زبون تقریبا محلی سمت جنوب خراسان هسته. اوکی. آره اگه همون سمت خودتون. آره زیاد متوجه نمیشین. چقدر عالی. خب حالا من یه سوال داشتم، سوشال مدیا چطور؟ شما سوشال مدیا هم نگاه میکنید، کار میکنید این روزا مگه میشه؟ من خیلی فعالم، ببخشید. فعالی؟ آره اتفاقا ما دیشب بررسی کردیم. خیلی هم بده، دوست ندارم ولی یه موقع ها خب فعالیت هم خیلی زیاد میشه تو استوری، پست. اوکی. بعد بیشترین پستایی که برای بچه‌هات میفرستی چیه؟ در مورد چیه؟ آخ میفرستی براشون؟ میفرستم. کاش نمیفرستادم. بیشتریاش در مورد چیه؟ توصیه. آره توصیه‌های بچه‌هاشون رو چجوری بزرگ کنن، یا برای اون کسی که مجرده میفرستم که چی کار کن، یا مجردی در نحوه مقصدم میفرستم. آره مادر بزرگ دیگه. بعد عذرخواهی میکنم برای پسر عذرخواهی میکنم، میگم ببخشید من این چیزا رو اگه خودم میدونستم رو شما حتما پیاده میکردم، دلم میخواد رو نوه‌ام پیاده کنید. بده آره. بعد رفتی نه خوبه. ببین حالا من تو جایگاهی نیستم بخوام قضاوت کنم، اتفاقا من پیجتون رو دیشب داشتم نگاه میکردم، شما 5300 تا فالوینگ داری.
یعنی 5300 تا پیج فالو کردی، 1200 تا پست داری بهناز جان. میدونی بیشتر به خاطر شما تو شبکه هم 800 تا پست داری. میدونی برای چی؟ برای اینکه من یه مسیحی ام و دلم میخواد که پستای من دیده بشه. من اگر به عیسی مسیح ایمان آوردم، زندگیم عوض شده. یه کسی اگه پست منو ببینه، پست مسیحی میذارم، زندگی شاید عوض شه. یعنی اون 5300 تایی که فالو کردی همین با این دادی. آره. خب در همین راستا من داشتم یه نگاهی به، خب زمان زیادی میبره ولی داشتم به 100 تاش نگاه میکردم واقعیت. حالا خیلی افراد با گرایش‌های سیاسی مذهبی مختلف، هنرهای مختلف بودن که شما فالوشون بیشتر آشپزی و این چیزا. آره بود، آشپزی بود، آموزش زبان بود، آشپزی. آره یه پیج تو همون 100 تا چش منو گرفت. ما برای اینکه تبلیغ نشه یه ویدیو بریم ببینیم از این که من واقعا چرا اینو فالو کردی شما. حالا پیج خودتون اختیار یعنی دست خود. بعدا من میبینمت. بعدا اینو ببینیم. بریم ببینیم. Eğer duyar da dinleyebilirsen ne de çok şey söyler. Yakma beni, yapma, aldanma, yanan sen olursun. Nefes bile alamazsın sonra der. Yolundan şaşmadan yürüyüp ببین یعنی برنامه تموم شه، من میدونم با ببین اینو فقط برای نمک هیمالیایی که داری میگی. این آقا آدم نمک هنر داره. رفتی انتخاب کردی، رفتی نگاه کردی، اینو برداشتی. این براشون اول نمک بود. نمک هیمالیا داره چیز میکنه. نه خوردن این که با خود آقای نمک بود. نه اونو من نمیدونم. آقا من با این دوتا نمیدونم. خداوندا یه سوال دارم، سرخپوست ترک از کجا پیدا کردی؟ اصلا چجوری به سرخپوست ترک رسیدی؟ یعنی من اصلا نمیتونم اینو درک کنم. سرخپوسته ای؟ حالا نمیدونم من با اگه هم سرخپوستا رو دوست داره یا استایل ولی بقیه ویدیو این تبلیغ نمک هیمالیا میکنه. حالا ازش خرید داشتی؟ نه تبلیغ نمک نمیکنه، چطور خوردن این نمک رو داره میگه و واقعا خیلی مهمه برای کسایی که سن بالا. خب دوباره به این دوربین خانم‌های عزیز. نه دیگه بریم نمک هم بریم دیگه. نه من بعداً به اون دوربین با خودت کار دارم. پشت دوربین ما ندونه این وقتی تبلیغ رو ببینه فکر میکنه تبلیغ این آقایه هست. یعنی اگه این نمک هیمالیا رو بخوری نه پولش بابا بعد شرط میبینه. دعا میکنم همسرم نبیده. ما لپ مطلب اینه هر کی نمک هیمالیا بخوره سرخپوست میشه. آره راست میگه. آره ولی اصطلاح یه نگاه کرد فهمید. این همه رفتی بررسی کردی؟ آره نه 100 تا اول بود. خب یه سریش غیر قابل پخش بود اینجا. مثلا یه مدلایی رو فالو کرده بودید، رقاص واسه چیزای دیگه. خب اب نداره، اون رقاص هم نیاز داره که هدایت بشه دیگه. نه شما پس تو کار هدایتم. آره یعنی واقعا دل مادریشون تو هر زمینه هستش. حالا بجز این آقا که نمک هیمالیا طرز تهیه‌شو، یعنی من نمیدونم. من امیدوارم این آقا برنامه ما رو دیدن ناراحت نشه. ما برای تبلیغ هم براشون کردیم. نه نمیشه. پسر خوشقلب. آره آدم خوبیه. خب خدا رو شکر. پس شما میشناسینش؟ نه دیگه در حد تبلیغ نمک هیمالیا میشناسم برادر. شما چطور؟ پولس جان. من سوشال مدیا اصلا هیچ عنوان میرم یه چرخی. پولس ببین من بهت نگاه میکنم هیچی نمیگم خودت. نه قبلا بودم، قبلا مثلا تو سنی درگیرش بود اینا. آره درگیرش بودم ولی الان زیاد تو سوشال مدیا نیستم که بخوام برم مثلا پستی بذارم و از این داستانا. بیشتر میرم ببینم چه خبر، اخبار رو مثلا یه سرچی میزنم یا ببینم حال و هوای دنیا چه خبره. همین. علی جان من اینو فکر کنم لایک کردم، فالو نکردم. از وجدان نه ببین من احساس کنم یه سریا رو به جای لایک چون نزدیک بوده دکمه فالو رو زدم. آره اینو فالو که داشتی. اینو باید یاد بگیرم. اصلا من دیدم این بجز مثلا عمو شوهر عمش 5-6 نفر دیگه فالوش داشتن که اونا هم سرخپوست بودن. بعد بهناز کلامی فالو. آره فکر کنم اشتباه بوده ولی در کل اب نداره هدایت میشه. آره حالا تو خب بحث سوشال مدیا که میشه، تو سوشال مدیا یه سری تیکه کلمه‌ای هستش استفاده میکنن. می‌خواستم شما واقف هستی بهشون تو تیکه کلمه‌های سوشال مدیایی؟ پولس جان شما نه
نه شما نه. حالا من چند تاشو ازتون میپرسم. اوکی. مثلا شما بهناز جون گیلتی پلژر چیه؟ نمیدونم. آها. باید بگم؟ آره نه نمیگم. پس میدونی چیه معنیش؟ آره چرا نمیدونم؟ بابا دیگه 5300 تا فالوینگ داره معلومه میدونی چه سالی علی از خود داری میکنی. 100%. آره نه خب پس داره. شما میدونی چیه؟ گلتی پریژر چیه؟ ببین گیلتی پلژر یعنی اینکه یه مثلا یه چیزی داری خودت ازش لذت میبری، یه خوب مثل هابی، حالا یه خوشگذرانی اینجوری بخوام بگم، حالا میتونه هر کاری باشه، ولی میدونی تو از نظر بقیه مردم شاید باعث خجالت تو بشه. خب تموم شد دیگه پولس همین چه توضیحاتی بدم. مثلا من آقا یکی از تفریحات خودم این بود تا چند وقت پیش یخ از این یخساز یخچال میافتاد با پا میزدم بره زیر یخچال، بعد خیلی بهم حال میداد. بعد همیشه استرس اینو داشتم تا قبل ازدواج، استرس اینو داشتم، الان استرس شدم خانومم بفهمه بیچارم میکنه دیگه، برام بلند دلا میشم ور میدارم. مثلا یه گیلتی پلژر یه چیز این شکلی داری پولس؟ خیلی. خب ولش کن. نه ولش کن. من فکر میکنم نمیخوام بگم اکثرا ولی بیشتر آره داریم، واقعا داریم. آره ببین یه چیزی بفهم بگو. خواهش میکنم. یه چیزی که من شما دو نفر انتخاب کردم امروز با هم دیگه گپ بزنیم اینه که صداقت دارید، یعنی ماسک نمیزنید و این خیلی قشنگه به نظرم. این یه چیز منحصر به فردیه. یه بچه‌ها دارن تو گوش من یه خصوصیت چی داره میگه؟ راست بگو. یکی از خصوصیات منحصر به فردیه که هر دوی شما دارید. حالا من یه اذیتتون نمیخوام بکنم. آدم صبری هستی پولس جان؟ برای چی اینو میپرسی؟ پولس اینا بی احترامی نیست، چیز بدی نیست. نه اصطلاحات چیزه. شما میدونید صبر یعنی چی؟ نه اینو نمیدونم. ولی اونو واقعا فکر نمی‌کردم بدونی. آره نه اونو میدونستم. آره نه بلد بود که مشخص. اینو نمیدونم. نه صبر آدمیه که مثلا خیلی پاک. هر دوی شما صبر هستید، من اینو خودم جواب میدم. یعنی اینکه من سعی میکنم باشم. یعنی چی؟ یعنی اینکه من یه انسانم همیشه صبر که نمیتونم باشم. نه صبر بذار خب توضیح بدم یه سوء تفاهم پیش نیاد. صبر میشه مثلا منظور گناه اینا نیست. مثلا فردی میشه که چیزی رو مصرف نمیکنه، پاکه، مثلا الکل نمیخوره. معنی کلمه‌ش این میشه که الکل نباشه، چیزای دیگه باشه. ببین چقدر سنگی. آره. این از اون تیکاییه که ما باید کات بزنیم. نه ببین همین سوشال مدیا خودشه صبر امکان که شما نیستی. من هستم. اعتراف میکنم و توبه میکنم. دستتو بگیر بالا بذار یکی دستتو اینجا بگو من یک آدم صبر هستم. نه ولی اینکه تو سوشال مدیا من دیدم چقدر هوای بقیه عزیزانم داره، حمایت میکنه. من دیدم هر موقع بچهای مسیحی پستی رو میذارن بهناز جزو اولین نفره که استوریش میکنه، اونا رو استوری میکنه، سرخپوستا و هیمالیا رو فالو میکنه. نه اونو مثل که لایک کردم. چطور نه اشتباه دستت فالو شد؟ حالا من آیدیشو بهت میدم آنفالوش کن، بلاکش باید بکنی احتمالاً بعد برنامه. یه سوالم بپرسم، تا حالا شده بری مثلا تو فالوورای بچه‌هاتون یا کسایی که میشناسی ببینی کیا رو فالو کردن؟ نه واقعیتش نه، باور کنی. شما؟ اصلا نه دغدغه همچین چیزایی رو ندارم واقعا. آفرین. آخه این جوونا این دوره این کارو میکنن. مثلا ببینه حالا پارتنرش شوهرش به کی فالو کرده. یعنی تا حالا فالوورای ورده شهرود چک نکردی؟ نه باور کنین. نه شاید یه پیج فیک داره به نه نمیخوره بعد شرط بشه. نه بابا دیگه شاید اگر وایسا جالب شد. شاید اگر جوان‌تر بودم چک می‌کردی. شاید. آخه اونم فکر نمی‌کنم آدم اینجوری هست. ما از این مسیر گذر کردیم دیگه. الان سنمون یه جوری هستش که کسای دیگه باید ما رو چک کنن که شما دارین چک می‌کنید، در آوردین نشون دادید، آبروی ما رو بردید. اوکی. ولی حالا یکم برگردیم. گفتم یکم سواله برای من واقعا این سوال بود ازتون بپرسم. مثلا این آقای برای من سوال بود چرا فالوش داری شما؟ نه ایرادی نداره. اینا که حاشیه‌ها آره اصلا ناراحت نشو. اصلا آره نه دغدغه نیستش. ولی یکم توی هفته‌ای که گذشت از پنجشنبه گذشته که برنامه رو داشتیم تا امروز یه سری اتفاقای فوتبالی افتاد. یه چیز خیلی جالب، یه عکسی رو بچه‌ها گذاشتن با هم دیگه ببینیم. بازی در واقع فکر کنم پاراگوئه و ترکیه بود. ترکیه. آره
این فردی که شما دارید عکس می‌گیرید، من یه توضیح بدم بهتون که داستانش اصلا چیه. اسمشو درست بگم، میگوئل آلمیرون، فکر کنم تو نیوکاسل بازی میکنه اگه اشتباه نکنم و تا فصل چی 31 ساله. تحقیق کردی؟ بله. AI دیگه مقاله خوندم. از سوی AI. آره اکثر دوباره بندازیم بچه‌ها. داستان چیه؟ این آقا یه بحث فوتبالی بود و جدل شد، خطا شده بود و اینا، دستشو گذاشت جلوی دهنش، ما نمیدونیم چی گفت. ما هم نمیدونیم. آره دیگه. قضاوت هم از آن خداونده. جان؟ قضاوت هم از آن خدا. آره ولی خب قطعا چیز خوبی ها نخواسته بگه که دستشو گذاشته. طبق قوانین جدید فیفا که میتونه توهینای نجات پرستانه باشه یا حالا بحث دیگه باشه، اگه دستتو بذاری داور حتی اون عملو ببینه نشنوه چی گفتی اخراج میشی. دمش گرم. و این آقا فوتبالو اون مسابقه رو دقیقه بکنم اواخر نیمه اول بود یا اوایل نیمه دوم، چون من بازی رو دیدم، اون بازی خیلی قشنگی بود، اخراج شد، تیمش 10 نفره شد، با اینکه مساوی تموم شد، یکیش بردن و بازی هم خیلی سخت شد برای تیمشون، 10 نفره یه نیمه رو بازی کردن، بازی بعدم محروم شد. و من پولسشون داشتم به این فکر میکردم این زبون چه موقعی میتونه کار دست اول از همه من از فیفا تشکر میکنم. من میخواستم سوشون کنم هفته پیش. از برنامه اول میخواد فیفا رو سو کنه. نمیدونم چرا. به خاطر اینکه خب بازی‌های تماشاگرای ایرانی رو نشون نداد با پرچم شیر خورشید. با پرچم شیر خورشید می‌خواستم برام سوشون کنم، ولی الان به خاطر این کاری که کردن رفتم تحقیق کردم و تو سال 2026 این قانون رو گذاشته و دمش گرم. من که گفتم دمش گرم به خاطر فیفا بود. و واقعا به جمله جالبی اشاره کردی. ببین این زبان میتونه زندگی رو هم بنا کنه هم میتونه خراب بکنه. ما در کتاب مقدس هم داریم که آیات بسیار زیادی هستش در مورد زبان که تو باید زبانتو کنترل بکنی. زبان میتونه باعث حیات بشه و موت بشه. پس ما میتونیم با این زبانمون خیلی حرفای خوب بزنیم، به یکی مثلا حرفای تشویق کننده بزنیم، به یکی هم میتونیم حرفای بزنیم که طرف رو حتی ناامیدش تخریبش کنیم، زندگی اصلا ناامید بشه. حتی تو قسمت اعمال رسولان فصل 2 میبینیم که همین رسولان یا همین بچهای فرزندان خداوند تو بالاخونه وقتی جمع شدن، اولین چیزی که نشونه‌ای که خداوند به اونا داد که شروع کردن صحبت کردن همین زبان بود. به زبانها بود. اون شعله‌های آتش که اومد رو سرشون، به زبانها صحبت کردن و اون زبان بود که باعث شد که 4-5 هزار نفر ایمان بیارن و زندگیشون عوض بشه. پس من میتونم با این زبانم طرف مقابل رو هم یک امیدی بنا کنم، هم میتونم تخریبش کنم. آفرین، قشنگ بود. مرسی. بهنا جان شما یه سال آدم بدزبونی بودی پولس در گذشته یا نه؟ بله. قبل از این مگه میشه آدم بگه که نه دروغه؟ همه ما بدزبان بودیم و خدا رو شکر میکنم عیسی مسیح اومد به قول معروف یه قفل زد به این زبان من و هر جا اگرم هنوزم بعضی وقتا نمیگم که من خیلی آدم پاک و سالمی هستم، نه بعضی وقتا ممکنه موقع رانندگی مثلا یه حرفی فقط اون قسمت اون قسمت قابل پخیت نه واقعا مثلا یکی الان به پیچ جلو چی میگه دیگه نمیشه گفت مثلا حرفای زشت از دهنم میاد بیرون، ولی همون لحظه خدا شاهده نه همون لحظه توبه میگم خدا ببخش مثلا این حرف و تلاش میکنی که این و بعد میرم کنار مثلا شیشه به شیشه اون شخص که وای میستم نگاه میکنم میبینم مثلا طرف یا یک نوجوان هستش یا مثلا یک سن و سالی ازش گذشته، واقعا دستامو میذارم رو قلبی سری مثلا تکون میدم، طرف خودش هم تعجب میکنه برای چی مثلا. بهنا جان شما در مورد این من وقتی که گفتی که بیا برنامه رختکن اولش گفتم آخه من برای چی بیام اینجا، بعد که این مسابقاتو برای همین آموزش معجون صبحگاهی و نمک هیمالیا بعد واقعا فکر کردم که زندگی یک مسیحی مثل مسابقه فوتبال میمونه. ما هم توی زمینی داریم میدویم، خسته میشیم. من از زیدان، از میشل پلاتینی صحبت کردم، علی کریمی ها، رونالدو ها، علی دایی ها، اینا کسایی هستن که توی اون زمین با هوش فوتبالی خودشون با تکنیک های عالی افسانه شدن.
چیزهای خیلی زیبایی رو آفریدن. من به عنوان یک مسیحی موقعی که تو این زمین دارم میدوام، آیا با راه خدا، با اراده خدا، با تاکتیک خدا دارم میدوام؟ حتی وقتی که خسته شدم میرم برای آرامش خداوند و واقعا دیدم که ما مسیحی ها شاید یه موقع ها مثل اون بازیکنای فوتبال کسی باشیم که میگه بابا فوتبال چیه، یه توپ انداختن وسط 20-22 نفر دارن میدوئن، یا اینکه یکی دیگه داره میگه نه فوتبال خیلی قشنگه، مثلا پله خیلی قشنگ گل میزنه، گلاش جوریه که وقتی میزنه بر میگرده گل میره توی دروازه. این اونجا زیبایی کارشو نشون داده و ما هم میتونیم به عنوان مسیحی ها زیبایی کار خداوند رو توی زندگی مسیح خودمون بیاریم، نشون بدیم با قدرت روح القدس. اون موقع است که جلال خدا توی زندگی. آفرین، خیلی قشنگ بود. مرسی از هر دو شما. اصلا بار مذهبی و علمی برنامه رو واقعا با حضور شما بردن بالا، چون من که دارم چرت و پرت میگم ولی شما دو نفر حداقل نه. حالا صحبت از گل‌های قشنگ شد، پله، اسطوره. ما یه مسابقه بین دو اسطوره فراموش نشدنی فوتبال برگزار کردیم دیروز تو همین استودیو خودمون، این محوطه جلوی یه زمین بسکتبالیه. ما دیدیم آسفالت، دو تا گل کوچیک گذاشتیم و یه توپ. بریم ویدیوشو با هم ببینیم فوتبال چه جوری بوده، چی شد. عالی. خودتو معرفی کن. آستی هستم، تیم ویگس بره. یعنی اسم تیمت هست چی؟ بره های ویگس. ویگس. اوکی. به نظر تو چند میشه؟ یعنی بازی رو میبازی؟ 100% برنده میشم. میدونی که تیم مقابلت خیلی قوی و خفن هستش؟ نمیشناسمشون اصلا. اونجا واسمات. این که قرار هست امروز فوتبال بازی بکنه و این تیم بسیار شنیدم قوی هستش. لطفاً خودتون رو معرفی کنید. سمیرا هستم. من از تیم دالاس شیران قرآن هستم. یعنی پس باید در واقعیت شیر قرآن باشی و حسابی گلوارون بکنی. خب آیا حریفت رو میشناسی که چه تیمی است؟ نه نمیشناسمشون. اوکی. و به راحتی از پسش برمیام. فکر کنم به راحتی نتیجه 2-0 میگیریم. بریم که ببریم. ما بردیم 1-0. میریم برای تیم بعدی. عالی بود. بله، فوتبالیستا مناطق محروم بودش خب که دیدید و سمیرا برد بازی رو. آره چیکار کرد سمیرا؟ چه شوتی زد. مخصوصا اون قسمتی که پشت لباس آستی رو گرفت. سمیرا یه جا سمیرا کتچی می‌خواستم کتلت یه جا خورد زمین. آره ما زیر بغلش گرفتیم بلندش کردیم، ولی نه واقعا سخت بود. تو اون درجه از حرارت بازی کردن خیلی هوا گرم بود، ولی دم بچه‌ها گرم. و من لیلی رو اون پشت دیدم، الکس رو دیدم، واقعا نقشه‌های الکس چیکار می‌کرد اونجا؟ چسبیده بود به اون درخت، داشت چی با درخت فوتبال بازی می‌کرد، درگیر بود با خودش. اگر دیدید جوانی بر درختی تکیه کرده بدان که عاشق شده است و
گریه کرده. نمیدونم عاشق واقعا. سلینه دیگه. آره خانومش. ولی نمیدونیم الکسو حالا یه نقش منحصر به فردی خودش پیدا بله، کرده بود، داشت بله. اجرا میکرد. بهناز جان ما خب یه مسابقه گذاشتیم، اون کاپه از پشت پولس جان روی در واقع اون بله اوه آره. کاپیه بله. فیکه. اوه جدی؟ آره نه آره ما که هزینه در اون حد نمی‌کنیم. طلاست. آره. آره این کاپه در واقع کاری که ما میخوایم انجام بدیم اینه که کسایی که میان توی برنامه ازشون میپرسیم فکر میکنن چه تیم قهرمان میشه. پولس عزیز که تیمی که عنوان کردن همچنان هم هستی دیگه. بله آرژانتین گفت. آرژانتین هست. دیشب هم دیدین کولاک کرد. دیروز بله. دیروز. دیشب بازی کجا؟ سنگال فرانسه بوده. سنگال چی بود؟ نه تلویزیون برای فرانسه و عراق بود. داره حالا ما آرژانتین رو نشون میداد. برای شما احتمالاً داشت تکرار رو میدی. احتمال نداره. احتمال نداره. نه ولی خلاصه و کسی که برنده میشه ما اون کاپو میدیم ببرن بذارن خونهشون. بله. به هر حال یه یادگاری از برنامه بسیار پرمحتوای رخکن که من دارم اجراش راستشو میگه یه جور دوربین داری اینو میگی. نه واقعا دیگه در اون حدم بخیل نیستیم، میدیم اونو دیگه. فیکه گفتم ارزشش آنچنان نیست ولی میدیم. نه میدیم که ببر. شما فکر میکنید چه تیم قهرمان؟ من وقتی که هیچ بازی رو ندیدم فقط شنیدم که مسی هر حال- دو تا گل زد. با اجازهتون آرژانتین. نه گفته آرژانتینو دیگه. یه آرژانتین تمام شد. از ایتالیا هم که بازی نمیکنه دیگه. باریکلا. میدونستی پولس ایتالیا نیست تو جام بله. الک دیگه الک. کدوم تیمو بگم؟ بابا تیم الان گفتی زیدان میشل پلاتینی. آره مثلا؟ فرانسه. فرانسه. آلمان تا الان امتیاز زیادی برده. میتونید پولش هر بازی نه، 3 امتیاز فرانسه داره. دیگه. هر تیمی که ببره الان آلمان 7 تا برده. 2 تا بازی کرده 2 تا برد. چجوری 7 تا؟ نمیدونم. آرژانتین 6 تا بیشتر به مکس پوانی که میتونه بگیره 6. خب فرانسه رو گفتم علی جان. فرانسه. آره. آلمان هم میخوای میتونی؟ نه دیگه نه دیگه حرف یکیه. حرف یکیه. آره، فرانسه. بازیکن الان فرانسه رو میشناسی یا نه شما قدیمی باز؟ نه نمیشناسم. اوکی. چند دقیقه بیشتر تا اتمام برنامه هم نمونده. 2 تا سوال من مونده. خیلی امپیتریش کنم بخوام بپرسم. خواننده مورد علاقتون چیه؟ خارجی؟ خارجی من ادل رو دوست دارم. آفرین. عاشق صدای ادل. جدی؟ ببین. پولس چه خوشحال. خاطره یه آهنگش هم میخونه پولس برامون. پولس جان چی میگه اون آهنگ؟ هلو. صدای عدل این شکلی آره. خیلی صداش قشنگه. اوکی. داخلی من ایرانی؟ صدای شجریان رو دوست دارم. همایون یا محمد رضا؟ محمد رضا شجریان. تو جفتشون خوبن ولی محمد منم رضا افتخاری رو دوست دارم. افتخاری رو دوست دارید. دیگه قدیمی ها کسی دیگه سنت قدیمی ها هایده رو دوست دارم. به به. عاشق آهنگای هایده. شما صدای خیلی خوبی هم دارید. حالا در این مجال نمی گنجه بخوایم آره نه صدا برای خوانندگی نه خوب نیست. نه، شاید اصلا برای خوندن چیزی خوبه. نه شکست. بنان رو دوست دارم. محمد بنان. بله. پولشون قبلا گفتی هستی یا نه تغییر میکنه داریوشو؟ نه میتونه تغییرم بکنه. تغییر میکنه هر بار. یعنی هر مهمونی ما بریم بیایم عوض میشه. بگو خب اصلا جدید خوشم اومد کسایی رو که گفت. میری گوش میدی یعنی یه پلیلیست جدید درست میکنی. اوکی عزیز دلید. بناز جان ازت ممنونیم که واقعا امروز مرسی. به من خیلی خوش گذشت. عزیز دلید. همینطور به من مطمئنم برای محبتت برای همه چی. عزیزید. یه دل قشنگی که شما دارید. من وقتی صبح میام اونجا همیشه برای همه که میایم تو استودیومون تو آفیسمون بناز جان میاد همه رو بغل میکنه صبح بخیر میگه آره. حال بچه‌ها رو میپرسه و ایشون پسری شدید هستن. اینو من باید عنوان کنم. نه من هم دخترها رو دوست دارم هم پسرها رو. منتها لقب دادن بهم الکی حاشیه پسر دوست. آره. فکر میکنی بر اساس واقعیت یا فکر میکنم یه ذره واقعیت داره؟ آره. ولی ازت ممنونم که حضور داشتی تو برنامه ما. باعث افتخار خود من بود. مرسی که به من اجازه دادید باهاتون شوخی کنم. مرسی. هر دوی شما شبان هستید، خادم هستید و خیلی خیلی برای ما تو شبکه هفت ارزش داریم و من دوستتون دارم. امیدوارم که برنامه امروز از گپ و گفتگویی که با هم دیگه داشتیم لذت برده باشید. پنجشنبه یه مهمون ویژه داریم. یه فرد دیگه از بچهای شبکه هفت برای ساعت 6:30 به وقت ایران. فعلا